سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده هستم. امروز میخوام تو 90 ثانیه بهتون 8 تا تکنیک خیلی خفن عکاسی و فیلمبرداری یاد بدم که بدون هزینه، یعنی فقط یه دوربین داشته باشین و یه لنز کفایت میکنه. بدون هزینه خیلی راحت به شما کمک میکنه عکس و فیلمای خیلی خلاقانه تر و جذاب تری بگیرین، بذارین تو اینستاگرام که خب حتما میترکونه. یعنی چی؟ یعنی تا یه هفته شما باید کامنت و دایرکت جواب بدین که این عکس‌ها رو چه جوری گرفتیم. اگر این کارو کردین تو اینستاگرام گذاشتین، منو منشن کنید. آدرس اینستاگرام پایین هستش، پیج من، بیام ببینم، خوشحال میشم. اگرم که تو یوتیوب دارین میبینین، لطفاً و حتما سابسکرایب بکنین. این پایینه دکمه سابسکرایب، اون دکمه زنگ رو هم بزنید که از اومدن اپیزودهای بعدی مطلع بشین. بریم ببینیم چه جوری میشه با 8 تکنیک عکس و فیلم‌های خیلی خفن‌تر و باحال‌تری گرفت و شیر کرد و تو اینستاگرام گذاشت و حالشو برد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه، دوست داشته باشین. لطفاً سابسکرایب بکنید. یه چیزی هم تا یادم نرفته بهتون بگم، این تکنیکایی که تو این ویدیو در موردش صحبت کردیم رو من توی کانال یوتیوب پیتر مکینون دیدم، لینکش رو توی دسکریپشن میذارم، برید ببینید. اونم چیزای فوق العاده خیلی خوبی داره. توی ویدیو بعدی میبینم.